سلام دوستان، امروز اومدیم از کاخ نیاوران، یکی از مجموعه کاخهای بزرگ تهران دیدن کنیم. با من همراه باشیم. دوستان، کاخ نیاوران تو شمال تهران قرار داره. برای اومدن به اینجا اول سوار خط مترو به سمت تجریش شدم. آخرین ایستگاه تجریش تو میدون قدس پیاده شدم. از اونجا تاکسی گرفتم و اومدم به سمت خیابون نیاوران. کاخ نیاوران 2 ورودی داره. ورودی اولش بسته بود. من الان دارم پیاده به سمت ورودی بعدیش میرم. دوستان، حمایت شما از من فوق‌العاده به من انگیزه میده. ممنون میشم که با لایک و کامنت من رو حمایت بکنید و اگه هنوز عضو کانال من نشدید سابسکرایب بکنید و نوتیفیکیشن کانال یا همون زنگوله رو روشن بکنید تا به موقع ویدیوهای من رو ببینید. کاخ نیاوران قسمت‌های مختلفی داره که هزینه بازدید از هر قسمت متفاوت است. بالاترین قیمت برای بازدید از هر قسمت 5000 تومان یا 20 سنت برای گردشگران داخلی و 50000 تومان یا حدود $2 برای گردشگران خارجی هست. کاخ نیاوران شامل این قسمت ها میشه: کاخ اختصاصی نیاوران، عمارت کوشک احمد شاهی، کاخ صاحب قرانیه، موزه جهان نما، کتابخانه اختصاصی و موزه خودروهای اختصاصی. بعد به ورود کاخ صاحب قرانیه رو میبینیم که حدوداً 200 سال پیش به دستور ناصرالدین شاه به مناسبت آغاز 31مین سال حکومتش ساخته شد. دوستان، امروز میخوام از عمارت کوشک احمد شاهی، کاخ اختصاصی نیاوران و موزه خودروهای اختصاصی بازدید کنم. دوستان، همونطوری که میبینید این کاخ باغ فوق‌العاده زیبایی داره و میتونید ساعتها اینجا قدم بزنید و از هوای فوق‌العاده و شنیدن صدای پرندگان لذت ببرید. سلام دوستان، امروز اومدیم کاخ نیاوران، یکی از بناهای تاریخی ایران. بریم این کاخ رو از نزدیک ببینیم. دوستان، این عمارت بلندی که میبینید عمارت کوشک احمد شاهی هست. کوشک به معنی قصر یا هر بنای بلندیه که وسط باغ قرار داره. این عمارت در اواخر دوره قاجار جهت اقامتگاه ییلاقی احمد شاه قاجار در مساحتی بالغ بر 800 متر مربع در 2 طبقه با سقف شیروانی بنا شد. در اواخر دوره پهلوی دوم این عمارت مرمت شد و یه سری تغییرات توش داده شد. تزیینات داخلی و مبلمانش کامل تعویض شد برای اینکه یه محلی بشه جهت اقامت رضا پهلوی ولیعهد. بعد از پیروزی انقلاب اسلامی هم یه سری مرمت‌ها روی این عمارت انجام شد.
به خاطر اینکه من تو این عمارت اجازه فیلم برداری نداشتم، از چند قسمت عکس گرفتم که روی عکس توضیحات رو میدم خدمتتون. از آثار ارزشمند این عمارت کلکسیون رضا پهلویه که شامل تعدادی از فسیل‌های حیوانی، گیاهی و سنگ‌های معدنی هست که شاخص‌ترینشون یه سنگی است به نام تکتیت از کره ماه. این اتاق غذاخوری رضا پهلوی هست. اینجا هم اتاق مطالعه رضا پهلویه. اینم اتاق خواب رضا پهلوی. دوستان این کاخ اختصاصی نیاوران هست. این سرسرای اصلی کاخ نیاورانه که فرش و آثار تزئینی ارزشمندی توش قرار داره. کاخ نیاوران در عین سادگی بسیار مدرن و پیشرفته است. این کاخ در 2.5 طبقه در مساحت 9000 متر مربع بنا شده. سقف این کاخ متحرکه و از جنس آلومینیومه و در بعضی از روزا برای مشاهده بازدید کننده ها باز میشه. دوستان توی طبقه اول کاخ نیاوران سالن سینمایی اختصاصی کاخ و همچنین در واقع سالن پذیرایی اصلی قرار دارن. این سالن سینمایی اختصاصی کاخ نیاوران هست که مساحتش 400 متر مربع و کاملا مجهز بوده. دوستان این سالن پذیرایی اصلی کاخ نیاورانه که محمد رضا شاه پهلوی از مهمانان خارجی اینجا پذیرایی می‌کرده. طراحی اینجا کاملا مدرن و توسط معماران فرانسوی انجام شده و مبلمان‌های اینجا هم ساخت کشور آلمان و فرانسه هست. فرش‌های این کاخ از بهترین فرش‌های دستباف ایرانه و مهمترینشون تو این اتاق قرار داره که اثر دست هنرمند ایرانی استاد علی کرمانیه. ظروف چینی غذاخوری مربوط به قرن 19 فرانسه با نقش‌های از ناپلئون بناپارت و خانواده سلطنتی رو هم میتونید تو راهروی طبقه اول ببینید.
در طبقه دوم اتاقهای شخصی محمد رضا شاه و خانواده‌اش رو می‌بینیم. این اتاق لباسهای شخصی فرح همسر محمد رضا شاه است. این راهرو مختص اتاقهای خواب محمد رضا شاه و فرزندانشون هست. اینجا اتاق خواب و سرویس بهداشتی فرحناز دختر محمد رضا شاه هست. اینجا هم اتاق خواب و سرویس بهداشتی ندیمه فرزندان محمد رضا شاه است. اینجا هم اتاق خواب و سرویس بهداشتی علیرضا پسر دوم محمد رضا شاه است. دوستان اینجا موزه خودروهای تخصصی کاخ نیاورانه که تو این موزه میتونید ماشین‌های اختصاصی محمد رضا شاه پهلوی و همچنین موتورسیکلت‌های فرزندانش رو ببینید.